سالی که پیغمبر در مدینه بودن که از این 10 سال 9 سالش حضرت زهرا و حضرت امیرالمومنین با هم دیگه زن و شوهر بودن. در این 9 سال جنگ‌های کوچیک و بزرگ ذکر کردن حدود شاید 60 تا مثلا جنگ در اغلب نزدیک به همه هم امیرالمومنین بوده. حالا شما می‌بینید یه خانمی که تو خونه نشسته شوهرش مرتب تو جبهه هست و اگر در جبهه نباشه جبهه لنگ میمونه، اینقدر جبهه وابسته بود. از لحاظ زندگی هم وضع رو به راهی نداره، همون چیزایی که شنیدیم و یطعمون الطعام علی حبه مسکینا و یتیما و اسیرا انما نطعمکم لوجه الله. یعنی حقیقتا زندگی فقیرانه محض و دختر رهبری هم هست، دختر پیغمبره که یک نوع احساس مسئولیت هم میکنه. ببینید چقدر روحیه قوی میخواد انسان داشته باشه تا بتوانه این شوهر رو تجهیز کنه، دل او رو از وسوسه اهل و عیال و گرفتاری های زندگی خالی کنه، به او دلگرمی بده، بچه ها رو به اون خوبی که او تربیت کرده تربیت کنه. حالا امام حسن و امام حسین شما بگید اینا امام بودن و طینت امامت داشتن، زینب که امام نبود، اون رو فاطمه زهرا در همین مدت 9 سال تربیت کرده، در پیغمبرم که ایشون زنده نبود.